مجید شیائومی اومده افتضاح نسل قبلیشو جبران بکنه. بله اینجا این با شیائومی 14 تی پرو. سلام با آلفا تکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید خودتون. بچه‌ها. اگه جدید هستی تو کانال مثل همیشه گزینه سابسکرایب رو بزنید، این ویدیو رو لایک بکنید و نظرتون هم در انتها راجع به 14 تی پرو واسمون تو کامنت ها جدیدترین گوشی شیائومی سری 14 تی 14 تی پرو و سری ردمی نوت که قرار ویدیوشو براتون بسازیم. امروز اومدیم غول میان رده قاتل پرچمدار شیائومی رو براتون معرفی بکنیم. 14 تی پروی شیائومی که کی معرفی شد امیر؟ 4 روز پیش. داغ 26 سپتامبر معرفی شد جیزس. و یه طراحی میشه گفت میشه گفت X6 پرویی که دوربیناشو آورده وسط‌تر، طراحی خوبی داره، رنگای خوبی داره. قراره بریم که معرفی بکنیم و از نظر آلفا تکم روی کاغذ بررسیش بکنیم. من اگه صحبت میکنم یکم فکم کجه، به خاطر اینه که اینجام تاول زده هی میخوره به دندونم، اذیت فان شد. مثل همیشه اول بریم سراغ مشخصات ظاهری 14 تی پرو. اول اینو بهتون بگم آقا چرا ما 14 تی رو بررسی نکردیم؟ چون 14 تی همون X6 پروه، فقط قیمتش بالاتره. به خاطر چی بالاتره؟ چون دوربینش یه مقداری بهبود داشته، دیگه تفاوت آنچنانی نمیکنه. اومدیم سر 14 تی پرو. توی مشخصات ظاهری که بخوایم بررسی بکنیم، یه وزن 209 گرمی داره که به نسبت بدنه آلومینیومی که استفاده کرده وزن اوکیه و روش هم که قاعدتاً باید شیشه باشه. گواهی IP68 داره که نسبت به استاندارد IP68 یه مقدار بهبود داشته. چرا؟ چون ما 1.5 متر 30 دقیقه بودیم، اما الان شده 2 متر 30 دقیقه. و چی؟ و شیائومی اومده و IP ها رو داره افزایش میده. معمولا IP54 و 53 و در مقابل گرد و خاک و اینا ما داشتیم داخل شیائومی و الان جدیدن خیلی بیشتر داره از این IP68 استفاده میکنه. IP68 که سامسونگ قبلا استفاده میکرد روی سریای پرچم دارش و الان جدیدن برای A55 و 54 و اینا هم داره استفاده میکنه که واقعا باید این باشه، چون نمیشه دیگه نباشه. مجید توی صفحه نمایش ما همیشه یه کیفیت و رزولوشن خیلی خوب از شیائومی داشتیم. درسته؟ مخصوصا توی سری های تی و اونایی که حالا مایلن به پرچمدار، به اصطلاح قاتل پرچمدارن. توی 14 تی پرو ما چی داریم؟ 14 تی پرو صفحه نمایشی که برامون گذاشته فوق العاده صفحه نمایش با کیفیته. چرا؟ چون 144 هرتزیه که 68 بیلیون رنگ رو ساپورت میکنه و از اون طرف جنس بدنه جنس امالده که دالبی ویژن و HDR10 پلاس هم ساپورت میکنه. تازه 4000 نیت هم روشنایی داره. خیلی 4000 اصلا نمیدونم قراره چی بشه. من حقیقتا چون تازه معرفی شده و 4000 نیت، اصلا هولوش 3000 تا ما گوشی داشتیم. خیلی روشنایی فوق العاده داشته، زیر نور خورشید که دیگه راحت بودیم. آره پیکش 4000. الان دیگه 4000 نمیدونم قراره دیگه چیکار بکنه. فکر کنم کور بکنه. ببین آره قراره واقعا کورمون بکنه، اما موضوعی که هست اینه که امیدواریم توی باقی مشخصاتی که میخوایم بریم به نقصای 13 تی بر نخوریم. حالا بریم جلو ببینیم سی پی یو و اینا چیه و ببینیم که آقا قراره عملکرد خوبی داشته باشه این گوشی یا نه. رزولوشنش هم که بخوام براتون بگم 1220 در 2712 که 6 و 67 اینچیه و 89 درصد صفحه رو صفحه نمایش گرفته که حاشیه نسبتاً زیادی میشه گفت داره و نمیدونم که قراره گوشی رو برن به سمت اینکه حاشیه رو کم بکنن، ولی خب سری 16 که ما توی اپل داشتیم واقعاً حاشیه‌شو کم کرده بود. خیلی گوشی باحال‌تر شده بود. کاری به آیفون و ایناش ندارم، همون صفحه نمایشه حس خیلی خوبی به آدم میده که حاشیه کمی داشته باشه. و اما برسیم به اون بخشی که گفتم به شدت مهمه و میخوایم ببینیم که نقصای نسل قبلش یعنی 13 تی رو پوشونده یا نه. اینجا ما یه سی پی یو مدیاتک دایمنسیتی 9300 پلاس 4 نانومتری رو داریم که در کنار این سی پی یو شما میتونید گوشی رو توی 256 512 با رم 12 گیگابایت و از اون طرف 512 گیگ و 1 ترابایت با رم 16 گیگابایتی رو میتونید تهیه بکنید که با اندروید 14 و رابط کاربری هایپر او اس عرضه شده. مجید این هایپر او اس چند روز پیش یکی از مشتری‌ها اومده بود گفته بود که آقا من 3-4 تا از
آشنا هم گوشی رو هایپر او اس کردیم. خیلی جالب بود. وقتی که چیز میکرد، مثلا من باش تماس میگرفتم، نوتیفیکیشن تماس، اسکرین تماس نمیومد و فقط گوشی زنگ میخورد. گفت واسه هممون این مشکل پیش اومده. ستینگ و ایناشو کامل بررسی کردم و یکی دیگه از باگای هایپر او اس بود که نمیدونم اینا رو میخواد کی برطرف بکنه. 13 تی هم مشکلی که واسش پیش اومد دقیقاً همین بود. هایپر او اس که عرضه شد گوشی ها آپدیت شد، شروع کرد به لگ زدن، باگ خوردن زیاد و باید ببینیم داستان این هایپر او اس در ادامه چی میشه. تا الان که نسبت شیائمیه، کاریش نمیشه کرد. فعلا باید بسوزیم و بسازیم. آره. شیائمی اومد این هایپر او اس رو داد در صورتی که قرار بود سریعترین رابط کاربری باشه که حتی گفته بودن از iOS هم سبکتره و حافظه خیلی کمتری میگیره و در ابتدای کار هم خیلی خوب معرفی شد، خیلی خوب جا افتاد و خود من به شخصه خیلی ارتباط خوبی باش گرفتم. حالا کاری به این نداریم که یه سریاش کپی بود و اینا، که دیگه اینا الان همه شرکت‌ها دارن کپی میکنن شکل منو و نمیدونم تما ایناشونو، ولی خیلی سریع بود. ولی خب این باگی که الان برای تماس هست، شیائمی از اول ازل برای تماس و مخاطبین و اس ام اس هاش این باگو داشته. اگر بخوای این باگو برطرف کنی، فقط نگه می‌داری روی برنامه، یه گزینه‌ای داره درباره برنامه، اونجا میری و به روز رسانی‌های نرم افزار رو پاک می‌کنی و این اوکی میشه، مشکلی براش پیش نمیاد. امیر می‌خوایم بریم سراغ جذاب‌ترین بخش برای آلفا تک دیگه. بله. خیلی برای ما مهمه و خیلی بخش جذابیه و اینجا ما 3 تا لنز داریم. 2 تا لنز 50 که یکیش با f1.6 و یکیش با f2 و یه لنز 12 مگاپیکسلی f2.2 اولترا واید که اومده با یه فیلمبرداری فوق العاده بی‌نظیر. 8K 24 و 30 فریم که ساپورت میکنه که خیلی خوبه. سراغ 4K که بخوایم بریم از 24 و 30 و 60 ساپورت میکنه و سراغ 1080 بعد از 120 و 240 فریم که گفتیم توضیح دادیم که آقا شما چه فیلمای خفنی میتونی بگیری که صحنه آهسته باشه و اسلو موشن باشه. 960 فریم هم الان داره ساپورت میکنه. من نمیدونم این 960 فریم چجوریه. دوست دارم بیاد توی دستم این گوشی و تستش بکنم ببینم این دوربین قراره چی کار بکنه. 960 خیلی بچه‌ها خوبه و خیلی خفنه. یه ویدئوی اسلو موشن فوق العاده خفن و جذابی میتونی ازش بگیری. و این 960 که داد من خودم توی جی اس ام حقیقت دیدم و سایتی که مرجع کلا موبایله تو جی اس ام دیدم و تا الان هم من ندیده بودم. نمیدونم اگه شما شنیده بودید همچین چیزی رو تو کامنت ها واسمون بنویسید. ولی خب این فریم فیلم برداری روی این کیفیت سی پی یو خیلی قدرتمندتری میخواد. سی پی یو که استفاده کرده باید بیاد ببینیم چیه دیگه، ببینیم میشه یا نه. چون شیائمی ها جدیدن سی پی یو هاشو دیگه از اسنپ دراگون کامل خارج شده. الان سری 14 نوت 14 و 14 تیا کلا ما دیگه اسنپ دراگون رو نداریم و از مدیاتک های دایمنسیتی داره استفاده میکنه که قراره مثل این که بتره کنه. حالا میگم هنوز نترکونده، ببینیم قراره چی بشه. چون مدیاتک خیلی دارن میگن از اسنپ دراگون داره پیشی میگیره، ولی خب اسنپ دراگونی که الان امسال اسپانسر تیم منچستر یونایتد شد و عمرن فکر نکنم بهشون برسن، حداقل مدیاتک. به لنز سلفیش که برسیم، یه سلفی با لنز 32 مگاپیکسلی داریم که فکر میکنم f2 یا 22 بود و فیلم f2 بود. بله که f2 بود و فیلم برداری 4K 30 فریم واسمون میگیره، 1080 3060 هم واسمون میگیره که کار واسه فیلم برداری تو سلفی در میاره. واقعا هرچی هم باشه، هرچی هم مثلا 4K هم ساپورت نکنه، کلا 32 مگاپیکسل. ما اولین چیزی که داشتیم روی سری 11 بود اگر اشتباه نکنم و سری می 9 بود و حتی می 9 لایت که فوق العاده سلفی های خفنی با این گوشی خیلی میشد بگیری و حتی می 80 هم لنز سلفی 32 مگاپیکسلی داشت که واقعا عکسای بی‌نظیری میشد با سلفیش بگیری. و خب حالا قطعا هم دیگه بهبود داده نسبت به سری های قبلی. شارپنس، کنتراست و اینا رو قطعا توی ساختار خود لنز بهتر کرده. حالا باز باید بیاد ببینیم که به چه صورته. و اما برسیم به بخشی که شیائمی همیشه داخلش حرف داره.
هر نسل داره بهترش میکنه و حرفی واقعا راجبش نمیشه زد. بحث باتری 5000 میلی آمپری که استفاده کرده و شارژر 120 واتی که شما از طریق وایرد میتونید ازش استفاده بکنید و آداپتور 120 واتی بهش بزنید که توی 19 دقیقه گوشی رو فول شارژ میکنه. وایرلس هم بهبود داده که چیکار کرده؟ 50 وات وایرلس که توی هولوش 40-45 دقیقه شما گوشی رو میتونید باهاش فول بکنید. 80 واتی بود یا 90 واتی بود توی گوشی دیگه داشتیم؟ تو خود همین شیائومی بود. آره نه فکر کنم 90 واتی هانره بود. هانر بود یا شیائومی؟ من فکر کنم شیائومی بود. اگه شما یادتون هست حتما برام تو کامنت بنویسید. آره من یادمه که فکر کنم شیائومی بود. شیائومی سری پرچمداری 14 یا 14 اولترا بود، نمیدونم. آره 14 اولترا بود. 90 وات خیلی خفنه. 90 وات وایرلس، 80 وات وایرلس، 90 وات خود شارژر بود، 80 وات هم وایرلس. خیلی خفنه. و دیگه این نسل شارژ هم که QC4 و دیگه جدیدترین نسل شارژه که دیگه شما بدون هیچ دردسری میتونی گوشتو شارژ بکنی. اما داره امایی که من همیشه خودم منتظر بودم و به خاطر این حداقل به مردم گوشی‌ها رو پیشنهاد میدادم و این اما برای خود شیائومی هم اتفاق افتاده و که دیگه آداپتوری در کار نیست و شیائومی هم دیگه آداپتور رو برداشت و دیگه نمیتونیم روش مانور بدیم. دیگه آداپتورهای شیائومی قراره بیاد تو بازار. دوباره کپیای شیائومی فلان و اینا، یه داستان اصلا جریان جدیدی قراره راه بیفته که دیگه ببینیم به چه صورت میشه. و خلاصه دیگه نکته خفنی که هم تا اینجا دووم آورد با شارژر خیلی دمش گرم. آره واقعا خیلی مون دیگه. و نمیدونم حالا اینا هم به علت حفاظت از محیط زیست بوده یا دیگه میخواد سود شرکت رو ببره بالا، از اون طرف آداپتور تولید بکنه و جدا بده. نمیدونیم میخواد چی کار بکنه. ببینیم که نسل‌های بعدی هم همین کاری میکنه یا نه، که قطعا میکنه. و اینا هم بود از سری 14 تی. نظر آلفاتک چیه؟ من نظرم اینه که حقیقت این گوشی قراره داغ بکنه، کنترل دما نداره و به نظر من قراره با توجه به این کیفیت دوربین و سی پی یویی که استفاده کرده، چون گوشی دیگه میان رده یه رو به بالا داره حساب میشه دیگه و قیمتی هم که واسش هست. آره حین معرفی که بیاد تو ایران ما حدس میزنیم 45 تا 50 میلیون باشه. البته خب قیمتش بالانس میشه، روی 30-35 ممکنه بیاد، اما به نسبت قیمتی که داره همون راه 13 تی رو به نظرم ادامه میده سری قبلیشو و قراره ما داغ کردن رو دوباره ازش ببینیم، مخصوصا حالا که بدن آلومینیومه و بیشتر هم حسش میکنیم. اینم بود از سری 14 تی پرو که براتون کامل معرفی کردیم. قراره بیاد حتما ویدیوی بررسیشو براتون میذاریم که ببینیم این حرفایی که خود شیائومی زده روی کاغذ، این مشخصات گوشی آیا با واقعیت جور در میاد یا نمیاد. حتما این ویدیو رو لایک بکنید، نظرتون رو در مورد این گوشی حتما برامون بنویسید. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. بازم ممنون از تک تک حمایتاتون. خدا نگهدار. خدا حافظ.